سلام کامل من، چطورین؟ خوبین؟ چیکارا میکنین؟ چقدر دلم واسهتون تنگ شده بود. میدونم دفعه پیشم اینو گفتم، ولی واقعا انقدر واسم کار پیش اومد اصلا نمیتونستم واقعا ویدیو بگیرم و الان خیلی خوشحالم که برگشتم. و دروغ نگم، روزی که میخوام فارسی ضبط کنم واسه شما اینجوریام که آخ جون امروز ویدیو فارسی داریم، چون که بالاخره همزبونیم دیگه. خب امروز برگشتم با یه پیک کارد دیگه، یه ریدینگ دیگه. امروز میخوایم ببینیم که شخصتون شما رو قبلا چجوری میدیده، چجوری بهتون نگاه میکرده، چه نگاهی بهتون داشته و نظرش چجوری بودین و الان چجوری شما رو میبینه. یعنی قبلا چجوری میدیده ویس الان چجوری میبینه. و 3 تا پایل داریم. پایل اول find your voice، پایل دوم remember who you are و پایل سوم go with the flow. و از الانم ناخونای منو ببخشید، ناخونامو ریموو کردم، یه ذره عجق وجقه و همین دیگه. فایلتون رو انتخاب کنید، تو فایلتون میبینمتون. سلام فایل اول، بیبی ویچای من، خوش اومدین به ریدینگتون. اگه این کارت رو انتخاب کردین، کارت find your voice express yourself open up single out. اتفاقا اولش که اومدم ویدیو رو ضبط کنم، یعنی فایل شما رو ضبط کنم اینجوری گلومو صاف کردم و اینم داره میگه که صدای خودتون رو پیدا کنید. احتمال داره که چاکراتون، چاکرا گلوتون، شما یا شخصتون یا جفتتون گرفته باشه و اینکه خیلی نیاز دارین که بیشتر با هم دیگه صحبت کنید و احساس میکنم دو طرف هست این داستان و انگار با هم دیگه صحبت نمی‌کنید. شاید قبلا اینطوری بوده، یه مدتیه که دیگه با هم دیگه زیاد صحبت نمی‌کنید یا صحبت کردناتون فقط در حد اینه که مثلا سلام چطوری، خوبی، چه خبر، هوا چطوره، چیزای اینطوری میدونین، weather talk بهش میگن. مثلا راجع به چیزای خیلی بیسیک صحبت می‌کنین در حالی که باید راجع به چیزای عمیق‌تر صحبت کنین. و من موقعی که می‌خواستم ازدواج کنم، اون کلاسای قبل از ازدواج هست میرن، یه روانشناسی بود خیلی خوب بود، داشت میگفتش که زن و شوهرها، حالا اون میگه زن و شوهرها ولی من تعمیم میدم به همه رابطه ها، باید حداقل تو روز 20 دقیقه بشینن با هم دیگه، حداقل راجع به چیزای مسائل مهم، مثلا نه فقط پول چی شد و اینا، نه مثلا راجع به چیزای مهم دیگه، راجع به کائنات، راجع به همه چی صحبت عمیق داشته باشن و من خیلی به این اعتقاد دارم. و یه سریاتون میبینم اگه بخوام یه سری مثلا بهتون نشونه بدم، این بر همتون صدق نمیکنه، ولی خب دلیل نمیشه اگه برای شما صدق نکنه ریدینگ برای شما نباشه، ولی میتونه این باشه که یه سریتون شما یا یه سری شنیدم همسرتون، بعضیتون شاید ازدواج کردین، شما یه طرفتون ساز میزنین، کنسرت میذارین، توی ارکستر سمفونیک هستین و اینکه یه سریاتون رو میشنوم که میبینی صدای من یه دفعه چجوری میره. یه سریاتون رو میشنوم که رابطه خارج از ازدواج دارین و با درد دل کردن و اینا شروع شده و یا یه جایی که مثلا موسیقی پخش میشده با هم آشنا شدین و اینکه آره اینطوریه که اینجوری آشنا شدین با هم دیگه و با درد دل و اینا شروع شده. اوکی، منو میذارم اینجا چون که جا نیست، میبینمش خودم. خب بذاریم ببینم برای فایل اولم، برای بیبی بیچای من، شخصشون اوایلی که دیدتشون چه نگاهی بهشون داشته، چه جوری میدیدتشون. خب میبینم که احتمالاً توی جمعی با هم آشنا شدیم، یعنی اولین بارا که همدیگر دیدین، احتمالاً برای بیشترتون یه جای شلوغ بوده، یه جمعی بوده میتونه یه مهمونی بوده باشه. ببخشید من گلمو صاف میکنم. جاستس و اینکه این رابطه سر حال آورده شما رو، یعنی حداقل برای اولای رابطه هم شما رو هم شخصتون رو خیلی سر حال آورده، انگار مثلا چیزتون کرده، انگار مثلا از افسردگی درتون آورده، خیلی مثلا ذوق داشتین که با هم بریم بیرون، با هم حرف بزنین، تکستش رو ببینین، تکست شما رو ببینه. خب بذاریم من اینا رو صاف کنم. من همیشه
صاف میکنم اینا رو، بعدن که دارم ویدیو رو ادیت میکنم میگم ای وای اینا چرا انقدر کج بودن. و Back of the Deck The Sun، وای من عاشق این کارتم. خب همونطور که گفتم اولا که شماها میتونین سولمیت باشین یا حتی توین فلیم، من میبینم چون که خیلی به هم وصلین. هر موقعی که اومدم بگم ایشون این شخصتون اینجوریه، بعد دیدم که نه، این شما هم هستین، شما هم اینطوری هستین. حالا خودتون چه بدونین چه نه، خیلی حسای مشابه به هم داشتین، یعنی حسایی که شما اول رابطه بهش داشتین، اوایلی که آشنا شدین باهاش، اونم داشته و خیلی حالت دوالیتی میبینم. اینطوری که مثلا هی میخوام مثلا یه چیزی راجع به شخصتون بگم، میبینم شما هم اینطورین. بنابراین خیلی حسه توین فلیم و سولمیت میگیرم. حالا اصلا اینا مهم نیستش، اینجوری نیست که استرس بگیرین که وای توین فلیم همه نکنه دستش داده باشم. شاید الان باهاش در ارتباط نیستین. خلاصه که نگران نباشین راجع به این مسائل. ولی این شخص شما رو احساس میکنم یا کالچرش با شما فرق داشته، یا نمیدونم شاید یه شخص خارجی بوده یا خارج بزرگ شده، یه چیزی تو این مایه ها. یه سری تفاوت ها داشتیم با هم دیگه که قشنگ میکرده رابطتون رو، حداقل اول رابطه، و اینطوری بوده که باعث شده چشم شما باز بشه به یه سری مسائل. حالا میتونه مسائل اسپریچوال باشه، شما رو مثلا با مسائل اسپریچوال آشناتر کرده باشه، باعث شده باشه که چشم سومتون باز بشه، یا اینکه میتونم این باشه که آره برای خیلیاتون میبینم با مدیتیشن، با کندالینی، بیدار شدن کندالینی، با اینا مثلا همراه بوده براتون شما رو آشنا کرده. یا میتونم این باشه که شما رو مثلا با اون فرهنگ جدید خودش که شما باش آشنا نبودین آشنا کرده، بردتتون یه جاهایی که مثلا براتون جالب و جدید بوده، اولین بار بوده. مثلا یه سریاتون انیمیشن کوکو رو یادم میاد، میبینم که اون مراسم اسمش دقیقا نمیدونم، سانتا مورته بهش میگن، یه توی مایه هاست که اون شبی که مثل هالووینه، فکر میکنم دقیقا شب هالووین هم هست که میرن و سر قبر مثلا عزیزانشون گل و شمع و اینا میبرن جشن میگیرن و این باور رو دارن که اون شب مرده ها میان روی زمین. اینو میبینم و نمیدونم شاید واسه یکیتون صدق میکنه. و کلا اینکه یه چیز جدیدی که شما اصلا قبل توی فرهنگ و توی، حالا شاید نه فقط فرهنگ چیزا که مثلا یه نفر خارجی باشه و اینا، مثلا فرهنگ خانواده شما این شکلی نبوده، خیلی چیزای جدیدی بهتون نشون داده. شاید مثلا بردتتون توی جایی توی شمال من میبینم، شاید هم حالا شمال نباشه، یه شهرستانی، یه حالت دهات میبینم که خیلی کوزی و دنج و باحاله و شما مثلا رفتیم اونجا خیلی حال کردیم و مردمشو اینا، مثلا رفتین زیر کرسی نشستین، لباس محلیشون رو پوشیدین یا آرایش محلیشون رو کردین. و میبینم که برای بعضیتون اوایل رابطه حتی مثلا با خانواده‌اش آشناتون کرده، یا شما اصلا از اول از طریق خانواده با ایشون آشنا شدین، توی بستر خانواده بوده، شاید مثلا معرفی شده بودین حتی به هم دیگه و اصلا فکر نمی‌کردین که اینقدر از این آدم خوشتون بیاد. و میبینین همش دارم راجع به شما میگم، یه چیزیه که اونم این احساسا رو داشته، یعنی هی میخوام انگار مثلا راجع به اون بگم، بعد میبینم شما هم اینجورین. کاملا یه چیز دو طرفه بوده. و اینکه آره قشنگ ببینین از طریق احساسات خیلی به هم وصلین و چه خودتون بدونین چه نه تلپاتی با هم دیگه دارین. یعنی همین الانش هم ممکنه اینطور، یعنی خب قطعا هست، حتی اگه رابطتون هم الان نمیدونم چه جوریه، هنوز ندیدم، ولی احساس میکنم برای بعضیاتون اگه نو کانتکتین با هم دیگه در ارتباط نیستینم همدیگه رو حس میکنین، چون ربطی نداره اگه مثلا روی 3D به هم دیگه وصل نباشین. میبینین گلوی من گرفت اینجوریه که آره خیلیاتون با هم دیگه در ارتباط نیستیم، هم حرف نمیزنن، انگار مثلا بغض اومد تو گلوتون الان که اینو گفتم. دلیل نمیشه اگه روی 3D با هم دیگه نباشین، توی 5D با هم دیگه نیستین، میخوابین قشنگ پیش همین توی خواب، توی عالم خواب. اینو میبینم یاد سریال جیران میافتم، سوار این عرابه هست و این راهی که دورش مثلا جنگله، یه راهی بود دقیقا توی
هم سریال شهرزاد بود، هم توی جیران که اون نمیدونم حالا کجاست، خارج از تهرانه. یه حالت جاده بود، هر موقع می‌خواستن مثلا برن یه جایی، برن مثلا کوه فلان بیسار، از اونجا رد می‌شدن. من اونو می‌بینم و نمیدونم شاید اونجا یه، حالا من مکانشو نمیدونم ولی شاید شما میدونین، یه مکانی که مثلا رفتین از اونجا رد شدین یا زیاد رد می‌شدین. خاطر انگیزه براتون، یا اصلا این سریالایی که گفتم جیران و شهرزاد یه نشونه‌ای براتون داشته باشه. همونطور که گفتم که اون شما رو به یه سری چیزا آشنا کرده توی زندگیتون، میبینم که شما هم یه سری چیزای جدید بهش یاد دادین. خب طبعا وقتی که اون با شما متفاوته، یه سری چیزای جدید توی فرهنگش داشته که شما ببینی، شما هم باهاش متفاوت بودین دیگه. یه سری چیزا گفتین از خودتون که واسش خیلی جالب بوده، خیلی آدم میستریسی واسش به نظر می اومدین، آدم چی میگن، خیلی رمزآلود و آره دیگه رمزآلود، و خیلی دوست داشته این رمزا رو مثل یه چیز، ببخشید من صدا میگیره، اینه یه معما بودین واسش، دوست داشته حلتون کنه و خیلی فان داشته آشنایی با شما. مثلا اگه هم شما رو با خانواده‌اش آشنا نکرده، مطمئنم که از همون اول به خواهرش، به مادرش راجبتون گفته. مثلا از روز اول گفته مثلا من یه آدمی رو دیدم. میدونین احساس میکنم که آشناییتون از این آشناییایی بوده که خیلی اتفاق افتاده. یعنی میدونم همه آشنایی اینطوریه، ولی دیدین بعضی فیلم‌ها رو نگاه میکنین اینطوریه که طرف توی یه روز با طرف آشنا میشه، یه دفعه‌ای با هم دیگه یه باندینگی رو انجام میدن، یه جوری به هم دیگه وصل میشن و اوکی میشن با هم دیگه که انگار مثلا 5 سال هم دیگه رو میشناسن. و مثلا از اون صبح تا شبی که مثلا رفتن بیرون، کلی میرن این ور میرن اون ور، کلی با هم صمیمی میشن. اینطوری بوده رابطتون، خیلی سریع پیش رفته. و میگم مثلا اینجوری بوده که شاید رفته خونه گفته من مرد زندگیمو، زن زندگیمو پیدا کردم به اون خانواده‌اش. شاید با هم دیگه رقصیدین. من این اباندنس رو، اینجا نمیشه اباندنس، من این تیکه اولش رو لحظه ندیدم، چشم خورد به دنس و احساس میکنم شاید با هم دیگه رقصیدین. یه جایی بوده که رقص بوده، شاید اصلا فرندز بودین، با هم دیگه دوست بودین و یه دفعه مثلا با هم دیگه دوست معمولی شدین، بعد یه دفعه کم کم احساسات بینتون شکل گرفته. شاید دارین الان راجع به یه نفری میپرسین که اصلا با هم دیگه رابطه ای نداشتین و میخواین ببینین بهتون احساس داشته یا نه، مثلا فرندز بودین و اینا. اینجوریه که داره میگه 100% احساس پیدا کرده بوده بهتون و اصلا میبینین این رنگی ها رو. و کلا کارت سانم این پشت کارتتون افتاده. یه نور جدیدی به زندگیش دادین و اصلا زندگیشو رنگی کردیم. واقعا میبینم که مثل یه منشور میگن، این چیزایی که توی نور میگیری یه دفعه یه عالم نور ازش میاد بیرون، فکر کنم منشور میگن بهش. اینجوری بودین، یعنی که اون خودش مثلا زندگیش بد نبوده، اوکی بوده، نور تو زندگیش بوده، انگار که مثلا آدم شادی بوده، آدمی بوده که دیدش به زندگی قشنگ بوده، ولی شما اومدین یه دفعه یه کاری کردین اون نور تبدیل بشه به 7 رنگ، به یه عالم رنگ و خیلی چیز قشنگی رو تو هم دیگه بیدار کردین. انگار که همدیگه رو بالانس میکردین، همدیگه رو چجوری بگم، مکمل همدیگه بودین. یه سری اصلا لازم نیست که شبیه همدیگه باشین که مکمل همدیگه باشین، کاملا برعکس، باید یه مقدار با همدیگه تفاوت داشته باشین که بتونین بالانس کنین همدیگه رو. مثلا یه چیزی رو اون کم داره تو داریش، یه چیزی رو تو کم داری اون دارتش. بنابراین برای شما اینطوری بوده، یا حداقل اگه اینطوری نبوده، این چیزی بوده که شاید این واقعیت نباشه، این چیزی بوده که اون اینجوری شما رو نگاه میکرده، دیدی که به شما داشته اینجوری بوده، اینجوری شما رو میدیده. شاید مثلا بگی نه اینطوری نیست، ولی خب اون اینطوری شما رو میدیده و شاید با هم دیگه قرار گذاشته بودین که یه چیز کاری انجام بدین، یه مثلا بیزنسی با هم بزنین یا یه کاری رو شروع کنین، یا تو ذهنش بوده که این کار باهاتون انجام بده و اینطوری بوده که ما موفق میشیم، ما اگه ازدواج کنیم یه خانواده را بندازیم موفق میشیم. یعنی از اول شما رو زن زندگی خودش دیده. اینجوری بوده که من باش بچه میارم، موفق میشم، میرم کار میکنم. برای بعضیاتون خیلی تعداد کم، شاید همتون اینجوری نباشه، یه رابطه یه چیزه سیم سکس، یعنی چی میگن، جفتتون هم جنسی، و اینکه خیلی شما رو فرق نداره زنین یا مرد، ولی
خیلی از فیمیل درونتون، زنانگی درونتون خوشش میاد. همه ما زنانگی و مردانگی داریم. حتی اگه آقا هستین، از اون زنانگی درونتون، مثلا اگه آقا هستین اینطوریه که مثلا میتونین باهاش همدلی کنین، همدلی کردن، درک کردنش، مثلا محبت کردن بهش، اینا همه زنانگی درونتونه که خیلی خوشش میومده. اگه هم زنین که خب دیگه خودتون میدونین دیگه، همه یه چیزی که هستین، همه وجودتون رو میپرستیده. اینجوری بوده که وای من این زن زندگیمو پیدا کردم. این خیلی از حساتون خوشش میومده، انگار مثلا حس شیشم قوی داریم و اینجوری بوده که واو چجوری مثلا این چیزا رو میفهمه، چجوری مثلا اینقدر دانش داره. حالا یه سریاتون ممکنه مثلا شما وکیل و اینا باشین، اون یه آدم اسپریچوال بوده، یا برعکس مثلا شما مثلا یه کار اسپریچوال و الان چجوری گفتم؟ آره اول گفتم اون اسپریچوال بوده، شما مثلا چیز بودین، کار جدی داشتین، یا برعکس شما اسپریچوال بودین، یوگا اینا میکردین، خیلی فمینین بودین و اون مثلا یه کار زمخت مردونه میکرده و کار جدی داشته، کار 9 to 5 داشته و شما یه جوری اومدین تو زندگیش مثلا یه عالمه چیزو بود. نه اینکه از زندگیش راضی نبوده باشه ها، توی مثلا یه سریشون اینجوری بودن که خیلی به فکر کار و اینا بودن و شما رفتین تو زندگیشون، یه دفعه اصلا اینجوری شد که وای مثلا زندگی بودای دیگه‌ای هم داره، فقط این نیست. یا برعکس دیگه، جابجا میتونه باشه. قشنگ این دختر رو میبینم یاد یه کتابی که تازه داشتم میخونم، این دارم میخونمش، کتاب اولش رو تازه تموم کردم، یه سریه حالا بهتون میگم راجبش، یاد اون افتادم چون توش گرگم داره. عین دقیقاً دخترایی که توی قصه ها هستن واسهش جذاب بودین. یه دختر میستریسی که خیلی فمینین و شکننده و حالا شاید واقعا اینطور نباشه، اونجوریه که اون شما رو میدیده. مثلا باید بیاد، بهش میگن damsel in distress، که شما رو باید بیاد نجات بده، دوست داشته این کار بکنه، مثلا دختر رویاهاش بودین. خب و حتی اگه یه سری رفتارهای مثلا بدم باش میکردین، حالا اوایل رابطه که اونقدر چیز نیست، ولی مثلا دعوا میکردین، بحث میکردین و اینا، مثلا خوشش میومده. اینجوری بوده که وای مثلا این شادو سایدش هم برای من جذابه، اون دارک سایدش هم واسه من جذابه. حالا کتابی که داشتم میگفتم اسمش Court of Thorns and Roses هست، دربار خار و رز. تو ایران هست ترجمه شده، اگه دوست داشتین حوصله داشتین حتما پیشنهاد میکنم بخونینش، خیلی قشنگه. کتاب سایفای، ساینس فیکشن، فانتزیه، راجع به پریان و اینا، ولی خب قشنگه دیگه. و این شخصیت اصلی دخترش، یعنی این دختر من یاد شخصیت اصلی اولش میندازه، فیرا، و اینکه حالا سپویل نمیکنم ولی یه گرگیو میکشه که بعدا میفهمه گرگ، این توی فصل اول اتفاق میفته، واسه همین سپویل نیست، یعنی هر جا بریم بخونین چیز همینه، خلاصه داستانش. اون گرگی که میکشه در واقع گرگ معمولی نبوده، یه پری بوده که خوشو به شکل گرگ در آورده بوده. خب من دیدم که اینا نگاه کردم یه ذره اینا رو میتونم بیارم این برتر، این بدبخت در حقش اجحاف شده بوده، افتاده بوده اون بر. آره خلاصه داشتم میگفتم دیگه، گرگ معمولی نبوده و خلاصه دیگه مجبور میشه که زندانی پریا بشه به خاطر اینکه کار خلاف قانون انجام داده بوده و خیلی قشنگه. خب آخرین چیزی هم که میخوام بگم اینه که الان دیدین گفتم این اجحاف شده بوده در حقش، این کارت خب خانواده و ایناست و اینجوریه که احساس میکنم یکی از شما یا اون بیشتر اینطوری بوده که شاید مثلا خانواده‌اش طردش کردن، یا از بچگی خانواده خوبی نداشته، شرایط خوبی نداشته، این همچین چیزی، میدونین خیلی مثلا برای همتون نیستا، مثلا اینطوریه که با خانواده‌اش اوکی نبوده به هر دلیلی و شما یه جورایی واسش یه خانواده جدید بودین، یعنی شماریده اینجوری بوده که این میتونه خانواده جایگزین خانواده‌ام باشه، میتونه اون چیزی باشه که از خانواده تعریفی باشه از خانواده که من کم داشتمش تو زندگی. خب بذارید من جمع کنم اینا رو. خلاصه که خیلی خوب بود، واقعا لذت بردم. بذارین حالا ببینیم که این مال اول آشنایی و رابطه بود که شما رو چطور میدیده. حالا الان میخوایم ببینیم الان چجوری میبینه شما رو. اولا که بگم که شما رو چک میکنه اگه با هم در ارتباط نیستین، اینستاتون و حالا نمیدونم چه سوشال میدیایی دارین که فعاله، حتی اگر همه جا بلاکش کرده باشین یا از طریق دوست یا یه فیک پیج، قطعا شما رو چک میکنه، اصلا شک نکنین. خب
بیشترتون میتونم بگم 70-80% با هم در ارتباط نیستین، صحبت نمی کنین، نو کانتکتین، یا اگر میکنین خیلی تو شرایط خوبی با هم نیستین. بله. خندم میگیره به خودم که چجور گفتم بله. خب قشنگ میبینم که الان میبینین داره گریه میکنه و اینم دقیقا یه تصویره خانواده است، دقیقا این قبلی. کارت 5 of Pentacles توی تاروت اون کلاسیک اصلیه چیه؟ اسمش چیه؟ رایدر وایت. یه تصویریه که یه نفر بیرون یه پنجره‌ایه، یه نفر که نه، 2 نفر بیرون یه پنجره‌ای که داخل اون پنجره مثلا یه چه میدونم یه شام گرمی داره پخته میشه، یه خانواده هست، یه چیز خوبیه اون تو، و اون 2 نفر که بیرونن حالت فقیر و گرسنه و توی برف میبینین داره گریه میکنه. اونم داره از بیرون داخل رو نگاه میکنه و مثلا حسرت اون چیزی که داخل هست رو میخوره، و چیزی که داخل هست، داخل اون پنجره است چیه؟ این تصویره. و کاملا اینجوری برداشت میکنم که احساس میکنه که اون تصویر قشنگی که از شما برای خانواده داشتن ساخته براش پوچ شده، یعنی میگه دیگه از بین رفت، من دیگه نمیتونم اینو داشته باشم، شانسم از دست دادم. دقیقاً پشت کارتتون، پشت دکتون The Devil هست، Ten of Wands. دقیقاً فشار عصبی روشه و میگه اوکی من دیگه میدونی اون دارک سایدی که از شما اوایل رابطه میدیده خوشش میومده، واسش جذاب بوده، شما خیلی واسش میستریس بودین، الان تبدیل شده به یه همچین چیزی. نه که بگم شما رو بد میبینه، ولی اون شر و سایدتون اذیتش میکنه. میگه که ترسیده از اون، میدونی از اون خارای روزی که شما دارین. همه آدما دارن دیگه، همه آدما یه سری چیزای حالا میتونم بگم بد، یه سری چیزای متفاوت که بقیه نمیتونن بپسندن باش کنار بیان دارن. و من میبینم که شما دارین تنهایی میدرخشین. نمیدونم حالا از نظر مالی ممکنه خیلی اوکی شده باشین، یه شغلی باشه بهتون پیشنهاد شده باشه، شاید دارین مهاجرت میکنین یا کردین و اینطوریه که میبینین دقیقاً از اینجا داره نشسته یه گوشه داره قصه میخوره و این آدمو نگاه میکنه. این دقیقاً دوباره اونه، این دوباره شمایین. شاید یه سریاتون ازدواج کردین الان، یا حالا توی رابطه هستین، یا اول ریدینگ اینو دیدم بهتون گفتم یه سریاتون رابطه خارج از ازدواج داشتین، شاید شما برگشتین به همسر خودتون و مثلا رهاش کردین و اینا و خیلی ناراحته. واقعا انرژی ناراحت رو از دست دادن میبینم. نمیدونم چرا دارم حسشو میگم، البته خب اینم یه جورایی حسشه دیگه، وقتی میخوایم بگیم چه جوری میبینه شما رو، بیشتر البته فکرشو باید بگیم، ولی انقدر که واضح افتاده و اسپیریت میخواد اینو بدونین شما، همش داره یعنی کاملا واضحه، من دارم انرژیشو میگیرم که وای استرس گرفته، وای من از دستش دادم، وای چی کار کنم، حالا چجوری برش کردم. طرفتون OCD داره فکر کنم، حالا شاید بعضیشون واقعا OCD داشته باشن، دایگنوز شده باشن، یعنی بدونن که OCD دارن، یا حالا اینطوری هم نباشه وسواس فکری دارن و اینطوریه که الان حالت وسواس گونه میخوان شما رو برگردونن. یعنی فقط قصه خوردن عادی نیست، اینطوری که من باید حتما اینو برگردونم. و آدمیه که همیشه عادت داره که به خواستاش برسه، برنده بشه، و اگه مثلا برنده نشه اعصابش خورد میشه. یکی از دلیلاش هم همینه. یعنی نه اینکه شما رو دوست نداشته باشه، کاملا مشخصه که دوستتون داره و یه رویایی با شما چیده که اصلا نمیتونه قبول کنه که اون رویا از بین رفته باشه. و فکر میکنم شما حداقل اگه حالتون اوکی نیست به اندازه اون حالتون بد نیست، یا اینجوری نشون میدین جلوش، حالا به هر طریقی، شاید توی محل کار میبینتتون، یا از طریق کسی ازتون خبر داره، یا سوشال میدیاتون رو میبینه، یا میبینه ازش خبر نگرفتین، یا باش حرف زدین گفتی من اوکی ام. هر کدوم از اینا میتونه باشه. اینطوری که او من دیگه دستش دادم، دیگه تموم شد، دنیا به آخر رسید. و کلا میبینین این اصلا یه دوباره این دوتا یه جوری که این داره با ناراحتی مثلا انگار اینو نگاه میکنه، اون اینه، اون شخصتون اینه، این شمایی. اینطوریه که
نگاه کن مثلا چقدر جذابه و میدونین یه ذره تو ذهنش داره میگم وسواس فکری داره فکرای چرت و پرت میکنه با خودش، این که مثلا آره این طرفم یعنی شما رفت با یکی دیگه، الان میگه با یکی دیگه است، مثلا لباس چه میدونم شاید برای بعضیاتون طرفتون غیرتیه، لباسای جذاب میپوشه میره بیرون، مثلا بقیه خوششون میاد، حالا من چیکار کنم؟ انرژی استرس بدی رو میبینید توی توی آتیشه درستن کارت دوال خب سنگینه، ترساش اومده جلو چشش نسبت به شما و من انرژی بدی رو دارم میگیرم، استرس قشنگ اینجوری شدم که استرس گرفتم منم و شاید از نظر مالی شما ازش الان بهترین، برای بعضیتون شاید همین الان با هم دیگه در ارتباط باشین فقط رابطتون خیلی خوب نباشه و شما مثلا شاید اصلا ازدواج کردین، شما دارین بیشتر پول در میارین و اون مثلا نمیدونم ورشکسته شده، کارش خوابیده فعلا، بعد مثلا یه تصویر، حالا چه این باشه چه اون سناریوی قبلی که گفتم، کلا یه تصویر زیادی بزرگ شده، ببخشید صدای ازم میاد، چی میگن، یه تصویر خیلی زیادی پرفکت بزرگ نمایی شده از شما توی ذهنش درست کرده که اوه مثلا این دیگه خیلی چیزه، یا میدونید چی میگم، مثلا داره خیلی اسم کلمش چیه اون یکی کلمه بزرگ نمایی، کلمه میبینی من الان گیج شدم کلافه شدم، دقیقا انرژیش اینه، خدا منو نجات داد، کلمه اغراق، خیلی حالت اغراق شده شما رو میبینه، حالا چه از نظر مثلا جنسی و اینا باشه، مثلا میگه نگاه کن رفته مثلا پیش خودش اینجوری فکر میکنه مثلا الان دیگه رفته با کس دیگه داره رابطه برقرار میکنه، نظرم رابطه جنسیه، یا مثلا اغراق شده میگه آره رفته مثلا آرایش کرده، لباسای تنگ پوشیده، لباس باز پوشیده، اینجوری تو ذهن خودشه داره وسواسی میگیره، یا میگه وای یه عالمه داره پول در میاره، من مثلا بدبخت و احمقم، مثلا در حدش نیستم، مثلا نمیتونم خوشبختش کنم، چجوری مثلا دیگه من چه مردیم مثلا که مثلا زن بخواد من بیشتر پول در بیاره، فکرای چیزا ذهنش مشغول فکرای چرت و پرته، یا میگه او دیگه الان با من نیست، دیگه قطعا میره الان ازدواج کرده تو بچه‌م داره، دیگه اصلا به من نگاهم نمیکنه، الان کاملا انرژیش اینه. و حالا بذارید من یه ذره کورکلم بندازم که ببینم چی کار باید بکنین در این باره، اگه اسپریت میخواد چیزی بهتون بگه که شما حالا کاری بکنین، یا اگه حالا مثلا دوست دارین واقعا دوباره با این آدم توی ارتباط باشین، هر راهنمایی که فکر میکنه که مناسبتونه اسپریت به من بگه. Honor the deities around you. Prayer offering help. خب من نمیدونم شما به چی اعتقاد دارین، به خدایان و دیتیا اعتقاد دارین یا به مثلا ایتیستین، مثلا به خدا اعتقاد ندارین یا خیلی مثلا دینی هستین، spiritualین، نمیدونم چجوری هستین، به کائنات فقط اعتقاد دارین، هر اعتقادی که دارین، به هر چیزی که اعتقاد دارین، حتی اگه به هیچ خدایی اعتقاد ندارین، به خودتون که اعتقاد دارین، به اون خود برترتون قطعا اعتقاد دارین دیگه، افتاده که چیز بکنین، اینو سانسور کنم چون که بذاره یوتیوب گیر نده، به هر چیزی که اعتقاد دارین دعا کنین، دعا کردن شما رو از این شرایط بیرون میاره و برای این آدم دعا کنید. الکی آدم خیلی خوبیه، من میبینم آدم خوبیه، حالا خیلی خوب نه ولی خوب، خیلی خوب نه میگم یعنی منظورم نیست حالا طرف مثلا فرشته که نیست، همه ما ایراد داریم، ولی آدم خوبیه، مشکل اونجوری نداره، آدم بدی اصلا نیست، ولی وسواس فکری گرفته، شاید اصلا به خاطر همین شما باش کات کردین برای سریاتون و میبینین اصلا افتاده clear your mind, be present, focus, embrace، این برای شما نیست، داره برای اون میگه. اگه خودتون این شخص هستین، برای بعضیتون ممکنه بگین این منم، داره میگه که مدیتیشن کنید، برید تو طبیعت، برید پیش آدمایی که دوست دارین کمک بگیرین. اگه خودتون نیستین که خب قطعا باید براش دعا بکنید و بخشید کارتون افتاد زمین، دعا بکنید و از خدای حالا هست هر کسی که داریم دعا میکنین براش بخواین که ذهنشو پاک بکنه، اصلا همه مشکلش ذهنشه و آره امیدوارم که کمک بگیرین آدم، مثلا بره با مشاور صحبت کنه اگه مشکلش خواده. And move your body. Dance, breathe, flow. من دنس رو بهتون گفتم اولش، خیلی خوبه برقصین، اگه با این آدم برقصین که خب خیلی بهتر میشه و
spirit guides insight guidance purpose. میبینم که خیلیاتون spiritual هستین و با spirit guideاتون در ارتباطین، حالا تو خوابتون میان مثلا بهتون کمک میکنن یا چی، و یه موقع از طریق حیوونا میان، یه موقع از طریق مثلا گل و گیاه و برگ و چه میدونم پره پرنده مثلا. میبینم که باید وای اصلا نگاه کنید دکو نصف کردم افتاد answer the call، یعنی جوابشون رو بده. براتون نشونه میفرستن از سمت این آدم و برای اینکه چی کار بکنید برای این آدم. ازشون بخواین دعا کنین که باشون صحبت کنین با اسپریت گایداتون و بگین که آقا اگه من باید فلان کارو بکنم یا فلان کار نکنم برای من نشونه بفرست. یه نشونه بذارین، یه نشونه ساده بذارین، یه برگ بیفته جلو پاتون، برگ مثلا چه می‌دونم یه رنگ خاصی که شما متوجه بشین، برگ توتی، پره توتی مثلا، پره پرنده، و قطعا جواب میگیرین چون که میخوام باهاتون اسپریت گایداتون ارتباط بگیرن و فقط میگن answer the call، جواب ما رو بده. این کارت هم زیاده که تون افتاده interact and relate. یه سریاتون برای همتون نه، این شخص توی خانواده‌تونه، مثلا پسر خاله‌ای، نمیدونم حالا شاید فامیل دورتر، و کلن چه این باشه چه نه افتاده که یه ذره نسبت به این آدم همدلی داشته باشین، امپاتی داشته باشین، سمپاتی داشته باشین، درکش کنین. نمیدونم شاید حالا مثلا mental health issues داره، یعنی مثلا یه مشکل حادتر و جدی‌تره برای بعضیاتون، همتون نه. برای بعضیاتون هم نه، حالا یه وسواسی فکریه که مقطعیه دیگه، مثلا استرس گرفته و اینا، حالا به خاطر کارشه، به خاطر حالا دورگی از شما هرچی هست، درکش کنین، آدم بدی نیستش. خب کاوی من این ریدینگتون بود، امیدوارم که ریلیت کرده باشه، دوست داشته باشین و اینکه چنلمو سابسکرایب کنید، برای دوستاتون بفرستین، حمایت هم کنید. من البته دوست ندارم هی بیام اینا رو بگم ولی خب دیگه با شما دوستم دیگه، بهتون میگم اگه دوست داشتین کامنت بذارین بهم بگین که ریلیت میکرده، رزونیت میکرده یا نه، و اینکه خیلی دوستتون دارم. مرسی که ویدیو من نگاه میکنین، کلی سپاسگزارم از خدا، شکرگزارم از خدا به خاطر شما، و اینکه توی ریدینگ بعدی که انگلیسی نه، ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ. سلام پایل 2، چرا گفتم پایل 2؟ پایل 2 قاطی کردم، دو زبونه شدم. خب من نمیدونم چرا واقعا، حالا یادم نیست، یادم رفته بوده وقتی که زدم رو پاز دوباره بزنم ضبط بشه، یا اینکه زدم و نخورده. 10 دقیقه داشتم اونجوری حرف میزدم و دیدم که ضبط نمی‌کرده. خدا رو شکر همین الان فهمیدم و خیلی مثلا زیاد نگفته بودم، همین چیزا که گفتم یادمه، حتما یه چیزی داشته، یه دلیلی داشته، اشکال نداره، از اول میگم. خب ببخشید دیگه، حالا کارتاتون رو چیدم، دلم نمیخواد کارتا رو جمع کنم چون احساس میکنم مال شماست و درسته، یعنی کارتاییه که باید باشه. میبینم که یه سریاتون قصد مهاجرت داشتین، یا شما یا شخصتون. اگه شما بوده باشین که قصد مهاجرت داشتین و میخواستین برین و اینا، این شخص بوده که ترس از دست دادن شما رو داشته. گذشته میگم، دلیل نمیشه الان نداشته باشه چون دارم گذشته رو نگاه میکنم. یا اینکه اگه ایشون میخواسته بره، اگه شخصتون میخواسته بره، شما ترس از دست دادنش رو داشتین. و کلا من دارم میبینم که این آدم فمینین وجودش زیاد بوده، یعنی همدلیش نسبت به شما زیاد بوده، مثلا نسبت به مردای دیگه که حالا زیاد اهمیت نمیدن، به مثلا زیباییاتون اهمیت میداده. حالا اگه نمیدونم میگفته یا نه، ولی اگه نمیگفته خیلی میدیده، خیلی خوشش میومده که به خودتون میرسین، مثلا لباسای خوشگل میپوشین واسش. بدنتون رو خیلی دوست داشتن که بگم به خاطر بدنتون باهاتون بوده، ولی یه تفاوتی توی بدن شما بوده که شما رو اینسکیور می‌کرد نسبت به خودتون، نسبت به دیگران، که میگفتیم قشنگ نیست، مثلا من حالا چه میدونم اینو دارم چرا مثلا بقیه اینو ندارن، و ناراحت بودین. ولی اون شخص می‌خواسته اینجوری بوده که تو چه جوری نمیفهمی که اینقدر قشنگی، چه جوری اون چیزی که من می‌بینم و نمی‌بینی. آهنگ What Makes You Beautiful One Direction میشنوم که میگه که تو مثلا دنیای منو روشن میکنی، چه جوری وقتی که مثلا وارد یه اتاق میشی و همه مثلا خوششون میاد ازت، انقدر قشنگی، خودت انقدر خجالتی هستی و نمیفهمین. و اینو واسه شما چنل میکنم. و اگه ببینی صورتای این دختره یه ذره این که حالا ناراحت، بقیه‌شون هم نوترال و بی‌حسن، اینطوری بوده که اگه قبلا شخصی رو از دست دادین، مثلا یه رابطه شکست خورده داشتین یا حالا کسی رو از دست دادین و ناراحت بودین، از دست دادن منظورم مثلا مرگه،
این شخص اومده بوده و اینجوری بوده که من میخوام هر کاری از دستم برمیاد واسه این آدم بکنم که این آدم دیگه ناراحت نباشه، زندگیتون رو دوباره رنگ ببخشه بهش. و داشتم اینو میگفتم اگه این شخص میخواسته مهاجرت کنه، شما استرس از دست دادنشو داشتین، کلا یه حالت اینسیکیوریتی و ناراحتی و استرس حس میکرده از سمتتون و اینجوری بوده که اینه یه کینگ میخواسته مثلا بگی آقا من پشتتم، تو کوین منی، نگران نباش، من کینگتم و همه جوره هواتو دارم، تو قشنگ ترینی. انگار من نمیدونم اینا رو بهتون میگفته یا نه، ولی اگه هم نمیگفته واقعا تو دلش اینا رو حس میکرده. یعنی یه جنتلمنه به تمام معنا بوده، حالا الان نمیدونم. و اینکه خیلی از شیطنت‌های ریزی که میکردین چیزای حالا مثلا باعث میشده چیزای حالا منظورم جنسیه، شیطنت‌های ریزی که میکردین خیلی خوشش میومده. اینجوری بوده که شیطون بلا خیلی خوشش میومده. و اولش که بهتون گفتم که مثلا ممکنه یه تفاوت‌های فرهنگی داشتین، برای بعضیتون میبینم برعکس خیلی با هم دیگه مثلا مچ بودین، دقیقاً اعتقاداتتون این هم بوده. یه سری اعتقادات خاص داشتین که مثلا هر کسی بهش اعتقاد نداره، باور نداره، طرفدار یه سری چیزا بودین که فکر نمی‌کردین مثلا یک شخص دیگه‌ای هم مثلا اینا رو باور داشته باشه و خوشش بیاد. برای بعضیتون میبینم برعکس اون چیزی که گفتم، برای بعضیتون اونجوری بود، برای بعضیتون هم اینجوری. خیلی با هم دیگه مچ بود، یعنی قشنگ مچ دیگه. خب بذاریم ببینم که الان در حال حاضر این شخص شما رو چجوری میبینه. اوکی میخواست بیاد بیرون. Nine of Swords. بذاریم ببینم. Let's not get ahead of ourselves و از خودمون جلو نزنیم. اومدم بگم الان حالش بعد فلان، گفتم بذار کارت بعدی رو ببینم. خب آره دیگه الان متوجه شدم. بیشتر میبینم پایل قبلی خود شخص حال دلش خوب نبود، این پایل میبینم حال دل شما خوب نیست، یا حداقل این شخص اینطوری فکر میکنه که شما توی افسردگی هستین، شرایطتون خوب نیست، بعضیتون حالا یه بیماری گرفتین خدای نکرده و مثلا تو تخت موندین. خیلیاتون میبینم با هم دیگه در ارتباط هستین این پایل، و این شخص این الان شما رو اینطوری میبینه که خیلی نمیدونم vulnerable، ضعیف میبینه، نه از ضعیف in a bad way، مثلا نه به معنای bad. Five of Swords میدونه، این شخص میدونه که شما خیلی توانایی دارین و میخواد بلندتون کنه، بگه که آقا به خودت بیا، تو جادویی هستی، تو همه کاری از دستت برمیاد و شما خودتون اینو نمیبینی، شما توی افسردگی، توی غمی گم شدین و این فرد میخواد شما رو از اون انگار مثلا میبینید چشش بسته است، نمیخواد ببینه، نمیخواد باور کنه و این حس شماست و اون شخص اینطوری شما رو میبینه و دلش میخواد شما رو بلند کنه. The Fool کارت صفر تاروته، کارتیه که از صفر شروع میکنی و خب The Magician هم این زیر افتاده بود دیگه. خب این کارت یکه، میگه که بهتون بگم که آقا من میخوام از نو شروع کنیم، حالا چه رابطمونه چه هر چیزی که تو شکست خوری، احساس شکست میکنی، با صبر درست میشه و من کنارت هستم که با هم دیگه اینو درست کنیم. اگه داره همه تو این صدق نمیکنه، خدای نکرده مثلا یه بیماری نادری گرفتین که میترسین، خیلی ترس میبینم از سمت شما و خب این شخص هم ترس از دست دادنتون داره، ولی اینجوریه که من مثل چی پشتتم، یعنی کوه پشتتم و میبینین این پاش اینجوری شده، این پاش دیده نمیشه توی تخته و اینم پاشو گرفته جلو، ممکنه نمیدونم پاتون شکسته باشه از تو، حتی مثلا یه چیز حالا خیلی اونچنانی هم نباشه. این شخص میگه که الان که توی vulnerable ترین و چی میگن حساس ترین موقعیت زندگیتی، من نمیذارم تنها باشی و اگه بخوام بگم چه جوری شما رو میبینه، خب آدمی میبینه که یه پوسته ضعیف از خودش به نمایش گذاشته ولی درونش خیلی قویه و آدمیه که یعنی شما رو داره اینجوری میبینه، آدمی هستین که
خیلی حسای قوی، شهود قوی دارین، بلدین چجوری سرمایه گذاری کنین، پول در بیارین. شاید اصلا پولتون رو از دست دادین، یه مشکل مثلا جسمی نباشه، یه چیزی رو از دست دادین که خیلی حالتون رو بد کرده و الان افسردگی گرفتین و این شخص میگه ببین تو پشت این پوسته ضعیفت که خودتو مثلا اینجوری بند کردی، خودتو مثل یه مار بستی به یه سورد، به یه شمشیر و داری خودتو فشار میدی، خب معلومه دردت میاد. زیر این پوسته ضعیف تو این مجیشنه هستی، تو این آدم توانایه هستی، تو کسی هستی که وای اصلا نمی‌کنی کارت دث افتاده. و خب میگم برای بعضیاتون یه بیماریه، خدای نکرده حالا نترسین، کارت مثلا چیز نیست، من دارم میگم برای کسی بیماریه که ترس از دست دادن داره. برای بعضیاتون اینطوریه که مثلا می‌خواستین از ایران بریم، می‌خواستین مهاجرت کنین مثلا و مثلا چیز شدین، ریجکت شدین، یا مثلا اون چیزی که می‌خواستین نشده، حالتون خیلی بد شده، میگین زندگیم چرا اینجوری، که یه افسردگی خیلی بدی گرفتین و یه تغییرات خیلی بزرگی تو زندگیتون اتفاق افتاده با کارت دث. و این شخص اینطوریه که بابا دختر چجوری تواناییاتو نمیبینی، نگاه کنی پتانسیل. من الان اینو دیدم، وای شما ترس اینو دارین که هدفاتون از بین رفت و دیگه هیچ کاریش نمیشه کرد، دنیا به آخر رسید، آسمون اومد زمین، ولی این شخص داره میگه که تو موبینی و من پیچشم، و من دارم میبینم تو میتونی از جات بلند شی و از نو شروع کنی و منم کنارتم و تو خیلی قوی هستی. و فوق‌العاده آدم قوی شما رو میبینه، با اینکه شما دارین از خودتون انرژی ضعیف بودن ساطع میکنی، ولی اون آدم پتانسیل شما رو شناخته که تو اگه پولتو از دست دادی میتونی با یه دونه پول دوباره این همه 7 پول چیزیه ایهامه به دست بیاری، بزرگش کنی، سرمایه گذاری کنی، بزرگش کنی. اگه استرس داری، اگه افسردگی داری، اگه مثلا تو تختت همش نشستی، اگه یه بیماری داری، میتونی دوباره بلند شی بری طبیعت بدوی، حال دلتو خوب کنی. اونجایی که هم اینجا حیوان هست هم اینجا نمیدونم، شاید بعضیتون حیوانتون رو دست دادین. اگه اینجوری واقعا متاسفم، یعنی واقعا مثلا قلبم میشکنه مثلا یه حیوانی بخواد یه چیزش بشه. داره میگه که تو دوباره شروع میکنی و بیشتر از خودتون بهتون اعتماد داره که میتونین دوباره ریسک کنی، آدم ریسک پذیری هستین، بودین در واقع قبلا و الان نیستین. و میگه که تو فکر میکنی که نیستی، در واقع هستی. داره به زور میگه آقا هستی، بلند شو. خیلی آدم جالب و خوبیه و کمکتون میکنه، حتی اگه مثلا به ظاهر نشون نده، زیرپوستی داره مثلا براتون انرژی میفرسته. و خب همین که یه نفر دارین دلتون بهش گرم باشه خودش خیلی قشنگه دیگه. حالا اینا یه سری پیام از طرف اسپیریت هست که تو این شرایط مثلا هر پیامی که گایدنسی که داره بهتون بده. Focus on children, pregnancy, birth, adoption. وای فهمیدم بعضیاتون بچه‌تون از دست دادین، نمیدونم، حالا واقعا متاسفم، نمیدونم از دست دادن در حدی که مثلا بچه‌تون به دنیا اومده بوده یا شاید حامله بودین و از دستش دادین. شاید بعضیتون مثل کارتون آب دارم میبینم، مثلا بهتون گفتن دیگه نمیتونین بچه دارشین و خیلی سر این ناراحتین. واقعا متاسفم، من انقدر دارم سریع تون میگم به خاطر اینکه میخوام همه پیاما رو تا جایی که ممکنه بهتون بگم، اینجوری نیست که مثلا همدلی نداشته باشم باهاتون. و اینجا ماث افتاده. ماث میشه چی؟ پروانه نیست، اون یکی چیه؟ شاپرک میگه، نه هم کوچولوها. این که میفته کارت دث هم افتاده بود. خب برای بعضیا مرگ واقعی بوده که من الان دارم اینجا میبینم، ولی کارت دث تغییراته و این ماث هم کارت تغییرات، یعنی نماد تغییراته. برای بعضیتون من نمیدونم یه لحظه لهجه اسپانی گرفتم، شاید بعضیتون شما یا اون شخصتون مال اصفهان هستیم. Family Connections و یه کارت دیگه داره میگه که این تغییرات داره میگه که قراره تغییرات خوب اتفاق بیفته، هرچند که شما الان باور ندارین و اصلا میگین که نه برو بابا اصلا امکان نداره همچین چیزی باشه، من حالم دیگه خوب نمیشه، مثل آهنگ سوگند که میگه حال من خوب نمیشه نه با الکل نه قرصی. ولی دکو باز کردم و افتاده clear your mind, be present, focus, embrace. توی لحظه زندگی کن، به این فکر نکن که آقا من الان اون نقصی که دارین توی بدنتونه، توی پولتونه، توی خانوادتونه، بچه‌تونه، هر چیزی که هست، شما هیچ کس از شما، از خودتون نباید برای خودتون مهمتر باشه. توی لحظه باشین،
برای هر کس توی لحظه بودن یه معنی میده. برای هر کی مثلا یکی کافی میخوره، یکی میره تو طبیعت، یکی میشینه مثلا من الان کارت میندازه و توی لحظه است. من الان توی لحظه‌ام، کاملا توی لحظه‌ام و دارم فقط به الان و کارتا فکر میکنم. برای کی کتاب خوندن، هر کاری که فکر میکنید. یه سریاتون دوست دارین سنگ جمع کنین، یا شاید سنگ هم نباشه، یه سری کلکسیون از طبیعت. شاید قبلا این کارو میکردین، الان دیگه انجامش نمیدین. داره میگه انجامش بدین، دوباره شروع کنین. یه کاری که دوست دارین رو دوباره انجام بدین، چرا ولش کردین؟ اگه با خانواده‌تون مثلا حالت قطع رابطه یا مثلا رابطه خوبی ندارین، یا شاید هم نباشه، مثلا زیاد بهشون سر نمیزنین، داره میگه که فامیلی کانکشناتون رو قوی کنین. اینا آدمایین که بعداً بهتون کمک میکنن. هیچ کسی از خانواده واقعا مهمتر نیست و اگه میخواد کسی بهتون کمک کنه و شما دست رد به سینه‌اش میزنین، نکنین، بذارین بهتون کمک کنه. این صحنه منو یاد مولان میندازه. اول مولان که کارتون مولان چیز میکنه، اگه ندیدین که حتما ببینین، اگه دیدینم که میدونید در راجع به چی صحبت میکنم. اونجاییش که اولش آماده داره میشه که بره مثلا اون یه خانومیه مثلا جفت انتخاب میکنه واسهشون توی چین، دارن آرایشش میکنن و اینا. یاد اون صحنه افتادم، آهنگش هم تو ذهنمه. وای حس خوبی گرفتم. اگه کارتون نگاه کنی خیلی خوب میشه. کارتون بیشتر نگاه کنید. و اینکه treat your body well، exercise، meditate، ماساژ. خب این که مشخصه، میگه اکسرسایز کنی، ورزش کنی، مدیتیشن کنی، ماساژ بگیرین، کاری به این ندارم. ولی این که میگه treat your body well، داره میگه که با بدنتون هارش نباشین، باش مهربون باشین. اون بدن به شما داره خدمت میکنه. اگه بچه به دنیا آوردین، شاید اصلا افسردگی بعد از زایمان گرفتین برای سریاتون. اگه مثلا هیکلتون به هم ریخته، اگه توی افسردگیتون یه عالمه مثلا غذا خوردین، ورزش نکردین، نمیدونم، هر چیزی که هست، شاید مثلا ربطی به این نداره. شاید مثلا این مدت که حالا یه غمی داشتین و چیز شده، باعث شده که مثلا با خودتون غذا نخورین، بد رفتار کنین. داره میگه که آقا این بدن به شما تا ابد، تا موقعی که وجود داشته باشین روی زمین، تا آخر عمرتون، حالا ابدیت که نه ولی تا آخر عمرتون داره به شما خدمت میکنه و شما هم باید بهش خدمت کنید. با خودتون میبینین داره بچه رو بوس میکنه، این بچه خودتونین. به اینر چایلدتون اهمیت بدین، به بدنتون اهمیت بدین، خودتون رو بغل کنین، ببوسین، خودتون رو تو آینه نگاه کنین، به خودتون عشق بورزین. این کارا رو برای خودتون بکنین و اصلا یه نشونه هم واسه خود من داشتم واقعا. آره من میبینم که با خودتون اصلا خوب رفتار نکردین و الان میبینم اصلا بک اف دکتون افتاده open to love. انگار مثلا در قلبتون رو به عشق بستین، به این شخص در قلبتون رو بستین، اینجوری که اصلا نمیخوام کسی من دوست داشته باشه. خودتون رو اصلا زندانی کردین یه جا توی ذهنتون. شاید مثلا توی جای خودتون رو واقعا زندانی نکرده باشین، مثلا زندانی نکرده باشین، مثلا میرین سر کار ولی با خانواده‌تون در ارتباط نیستین، با این شخص در ارتباط نیستین، راه ورود نمیدین به این آدم. ولی داره میگه که اسپریت داره میگه که خب این کارو بکن، زندگی تو برگردون به بالانس. از اون الان از بالانس خارجی، ارتعاشت خیلی پایینه. خب عزیزای دل من، این بود ریدینگتون. امیدوارم که دوستش داشته باشین. امیدوارم که هر مشکلی که دارین حل بشه. کلی براتون عشق و نور میفرستم و اینکه اگه دوست داشتین من حمایت کنین، برای دوستاتون بفرستین، کامنت بذارین بگین که رزونیت می‌کرده یا نه و سابسکرایب کنین اگه نکردین. دوستان توی ریدینگ‌های بعدی هم ببینمتون اگه تازه بهمون ملحق شدین و خیلی دوستتون دارم و به خاطرتون سپاسگزارم. مثلا نمیدونین چقدر و واقعا حتی قلبم میگم. دیگه اینکه همین دیگه، توی ریدینگ بعدی که انگلیسیه نه، تو بعدیش میبینمتون. خدافظ. سلام پایل 3 ویچر من، چطورین؟ خب اگه این کارت Go with the Flow رو انتخاب کردین، این پایل شماست. میگه که Let go, rest, manifest. برای خیلی هاتون حس میکنم داره میگه که شما already این کار رو انجام دادین، یعنی که با اون موج زندگی همراه شدین، مشاهده‌گر شدین، گفتین که اوکی let it go، مهم نیست، بذار هرچی پیش آید خوش آید. و همین باعث شده که خیلی منیفستیشناتون بیشتر اتفاق بیفته و کار کنه و میبینین چقدر خوشحال و سرخوشه. هر اتفاقی افتاد، مثلا برنامه‌ریزی کلی برای زندگیتون داری ولی از خواب بیدار میشین، خدا رو شکر میکنین برای اینکه یه روز دیگه زندگی همچین وایبی دارین. حالا من میگیرم، بذاریم ببینیم که چه جوریه، ببینیم که شخصتون
حالا این ربط به رابطتون شاید زیاد نداشت، ولی خب مثلا اینطوریه که خیلی تو رابطه سخت نمیگیرین ممکنه، و اگه هم صدق نمیکنه اشکال نداره، باز حالا بقیه چیزو دلیل نمیشه که بقیهش صدق نکنه. نگاه کنین ببینین که چه جوریه. میخوایم ببینیم شخصتون وقتی که اوایلی که با شما آشنا شده چه جوری شما رو میدیده، چه فکری میکرده. ممکنه چیزایی که میگم مثلا بگین که نه اینطوری نیست، خب به خاطر اینه که اون چیزی که شخصتون از شما میبینه با واقعیت تفاوت داره دیگه. خب برعکس چیزی که الان هستین میبینم که قبلا اینجوری نبودین، انگار مثلا یا حداقل شخصتون اینجوری شما نمیدیده. آدم سرسختی بودین، لجباز، قبول نمی‌کردین یه سری چیزا رو، اصلا به قانون جذب و این چیزا اعتقاد نداشتین شاید، یا خیلی محدود مثلا باور داشتین. ارتعاشتون پایین بود قبلا، نه که بگم بد بودین و فلان و یه موقع چیزی فکر نکنین وای چقدر شبیه جیجی حدیده، شاید شبیه جیجی حدید میدیده طرفتون شما رو. و اینکه ارتعاشتون آره پایین بوده، ولی خب نه حالا مثلا به معنای بد، یعنی مثلا استرساتون تبدیل به واقعیت میشده، مثلا چه میدونم چیزایی که میخواستین بهش نمیرسیدین و خیلی سخت میگرفتین زندگی رو میبینم و اینطوری میدیدتتون شخصتون. ولی چقدر خوشش اومده بود در قیافتون و اینطوری بوده که واو. شاید ارتعاش پایین حالا به اون شکل نباشه، ولی خیلی چیز بودین، گارد داشتین نسبت بهش، پا نمیدادین بهش میبینم، با اینکه آدم احساسی بودین، آدم احساسی بودین که پا نمیدادین بهش و اون شخص میدونست که اون لجبازیه که میکنین در واقع یه ماسکی بوده که به صورتتون میزدین و حالا به خاطر اتفاقایی که تو زندگیتون افتاده بوده و اینا انگار مثلا نمیخواستین اصلا زیاد از این شخص، شاید خوشتون نمیومد، اصلا نمیخواستین باش دوست بشین و بعدن که یه مقدار گذشت فهمیدین که نه این آدم خوبیه، مثلا به درد من میخوره، اصلا کم کم عاشق شدین. اون آدم توی یه نگاه عاشق شما شده بوده ولی شما لج داشتین باشه. شاید این آدم مثلا اکستون بوده، میتونه اکستون بوده باشه و مثلا یه پیش زمینه ذهنی ازش داشتین، یا مثلا اکستون هم نبوده یه چیزایی راجبش شنیده بودین، مثلا چه میدونم شنیده بودین دختر بازه یا همچین چیزایی مثلا، و اینطوری بودین که نمیخوام مثلا. و اینکه خیلی آدم وابسته میدیده شما رو، وابسته به حالا هم پول هم به خود شخص. چجوری بگم، انگار که مثلا چیز بودین، اینجوری میدیده شما رو که انحصار طلب، آدم انحصار طلب، که آدم حسود نه حسود اینو برای، یعنی مثلا نمیخواستین با دختر دیگه ای حرف بزنه، اینطوری میدیده شما رو. و نمونه بارز یک پرسفونی توی آرکیتایپ ها اگه شناخت داشته باشین، یه سری آرکیتایپ هست که ما باهاشون مثلا رزونیت میکنیم، یعنی مثلا ما همه آرکیتایپ های زنونه و مردونه رو درونمون داریم، ولی یه سری آرکیتایپ ها رو بیشتر غالبا بهمون. میتونیم برین تست بزنین که تست کهن الگو. البته تستا کاملا دقیق نیستش، باید حالا مثلا با یه کسی که این چیزا رو بلده یا حالا مثلا کتاباشو بخونین، صحبت کنین که متوجه بشین. ولی شما یه چیزی بین افرودیت و پرسفونی بودین، بیشتر پرسفونی دختر مادرشه، دختر لوس مادرشه، کسی که مثلا همه چی رو در اختیار داشته از بچگی، مثلا لوس بار اومده. اصلا اینا به معنای بد نیست، من کاملا دارم چیزی که میدونم در مورد اون آرکیتایپ رو میگم. و دختر مادر دیگه، مثلا نمونه کامل پرسفونی که مثلا همه چی در اختیار داشته و مثلا سختی‌های زندگی رو نچشیده بوده به اون صورت، اینجوری میدیده شما رو. ولی خب مثلا خیلی خوشش اومده بوده دیگه، اینجوری بوده که کنار شما احساس امنیت میکرده، احساس میکرده که میتونین زن خیلی خوبی توی زندگی باشین، میتونین جمع جورش کنین و دوست داشته همش مثلا بهتون عشق بورزه، خوشش میومده مثلا هی بهتون عشق بورزه و مثلا شما با دست پس بزنین، با پا پیش بکشین و اینکه دوست داشته واسهتون خرج بکنه. حالا بذارین جمع کنیم ببینیم که الان شما رو چجوری میبینه.
من میبینم که انرژی شما تغییر کرده. حالا نمیدونم اون چیزی که انرژی که من اول ازتون گرفتم با چیزی که این شخص شما رو اوایل میدیده، شاید خیلی وقته که مثلا با هم دیگه آشنا هستین از سن خیلی کم، یا اینکه حالا مثلا یه اتفاقایی افتاده که تغییر کردین، چون انرژی شما اصلا این شکلی نیست الان در حال حاضر. فکر کنم خودتون دارین الان میخندین میگین که آره بابا کلی سختی کشیدم دهنم سرویس شد و اصلا الان اونجوری نیستم. دقیقاً پرسفونی تنها آرکیتایپیه که میتونه تبدیل به ملکه بشه و از اون حالتی که هست، اون حالت دختر لوس مادر مثل چیهیرو توی شهر اشبا که یه دختر لوس بود که یه دفعه‌ای با سختیایی که روبرو شد اصلا یه ملکه شد، حتی با اون سن کم. شما هم اینطوری شدین و میگم پرسفونی تنها آرکیتایپیه که میتونه شیفت کنه یه دفعه‌ای اصلا کلاً یه چیز دیگه بشه. خب بذاریم ببینم شخصشون چجوری میبینتشون الان در حال حاضر. احساس میکنم اینا برای شما نیست، چون که داشتم حرف میزدم و اصلا تمرکز نداشتم. بزنین یه دور دیگه بر بزنم، اگه دوباره کارتا برای شما باشه قطعا دوباره میفته. خب شخصشون چجوری میبینتشون در حال حاضر، شخصشون چجوری میبینتشون در حال حاضر. Knight of Cups. این دختر شبیه چیزه. اوه مای گاد، یه دفعه اصلا این کارت من ندیده بودم توشون لخت باشه، اصلا برگام ریخت. خب بذاریم من اینو بزنم روش. این شبیه بیانسه است. شما سلبریتی این تو قبلیه جیجی حدید بود، اینم شبیه جیجی حدید هست. این یکی هم که شبیه بیانسه است و این که اوکی. Back of the deckتونم Page of Pentacles, Five of Cups. خب نمیدونم شاید پدر مادرتون از هم جدا شدن و شما مجبور بودین خودتون میبینین کاپ خودتون رو پر کنین از نظر احساسی. یعنی شاید قبلا اینطور نبوده، الان در حال حاضر اینطور شده، یا یه مشکلی تو خانواده پیش اومده، یه سری چیزا که شما یه سری از دست دادن ها رو تجربه کردین، شاید پول از دست دادین، میدونین قلبتون شکسته و دقیقاً با یه سری چیزا تریگر میشه آدمی زاد که بزرگ میشه روحش و تغییر میکنه و شما الان در مسیر ملکه شدن هستین، میتونم بگم توی مسیرشین و الان هنوز گاردتون بالاست. میبینم این شخص میبینه که هنوز گاردتون بالاست. بعضیتون هنوز اصلا با این شخص خیلی رابطتون جدی هم نشده، هنوز بهش اصلا پا ندادین شاید برای بعضیتون و خیلی هم نگذشته از اولایی که گفتم، یعنی اون اولایی که با هم آشنا شدین، ولی توی مسیر رسیدن به این چیزی هستین که بهتون گفتم. یه جوری اسپریت داره میگه که رها کن، الان باید رها کنی و در مسیر ملکه شدن هستین و این شخص اون پتانسیل رو درونتون میبینه، چشم دلتون رو میبینه. یه دونه مربی یوگا دارم که خیلی دوستش دارم و یه چیز داره، یه اصطلاح داره خودش به وجودش آورده، میخواد مثلا بگه که سینه هاتون رو باز کنین موقع ورزش، میگه چشم دلتون رو وا کنین که دقیقاً همینجاست. و نمیدونم شاید یه ربطی به یوگا داشته باشین یا شاید دوست دارین این کار بکنین. اگه دوست دارین حتما شروع کنین. اون چیزی که درون شماست و این آدم دیده و با اینکه شما مثلا بهش روی خوش نشون نمیدین، بهش رو نمیدین و میبینین هم این نایت همین نایت جفتشون هم لباسای مثلا سلحشور پوشیدن، لباس نایت چی میشه همون دیگه، حالا لباس سربازی پوشیدن. خیلی محتاطانه بهش بخواین یه ذره محبت میکنین یا مثلا محتاطانه باهاش مثلا چیزای مثلا در رابطه با چیزای جنسی باهاش انجام میدین، ولی همینجا افتاده که go with the flow، همینجا flow افتاده و اینجا هم رودخونه هست. با اصلا مال رها بودن تو رودخونه بودنه دیگه. داره میگه که به شما پیشنهاد میکنه که رها کنین، انقدر مثلا سفت نگیرین به خاطر حال اتفاقایی که افتاده قبلا، به خاطر لوس بودن، به خاطر توی ناز و نعمت بودن اونطوری بودین. الان این حال الانتون، دگرگونی حالتون به خاطر
اتفاقات غم انگیزیه که سختیایی که براتون اتفاق افتاده و جنسش با قبل فرق میکنه و الان شما اون کاتالیزوری که نیاز داشتین که به ملکه تبدیل بشین رو دارین و این شخص منتظرتون نشسته چون که خوشش میاد ازتون و دلش نمیخواد رها کنه و نمیدونم شاید شما اینطوری بودین که آیا این آدم مناسب من هست یا نه و من دارم میبینم که آدمی که اینقدر منتظرتون بمونه و اون پتانسیل درونتون رو ببینه و باتون کنار بیاد چرا آدم مناسبتون نباشه. شاید مثلا نظر قیافه اون کسی که دلتون میخواد مناسبتون هست به نظرتون نیستش. خیلی رنگ پوست تیره دارم میبینم، شاید پوستش از شما خیلی تیره تره، شاید اصلا سیاه پوسته، نمیدونم، ولی یه چیزی که شما شاید نمیپسندیدین راجبش و تو ذهنتون مثلا اون شخص مورد نظرتون نبوده و بهش پا نمیدادین، ولی دارم میبینم که به خاطر این مثلا این شانس بزرگی زندگیتون از دست ندین. خیلی شخص مناسبیه و بهترین چیزی که میتونید داشته باشین، بهترین شانسی که میتونید داشته باشین. الان شاید بعضیاتون دارین جاجم میکنین میگین نه من بهتر از اینم میتونم داشته باشم. خب قطعاً که انتخابای بی‌نهایتی دارین توی دنیا و میتونین با هر کسی باشین، هر کسی که دلتون میخواد، ولی این جزو آدماییه که میدونم که مناسبه، میبینم که براتون مناسبه و اصلا میبینین اینا مثلا سفیدن، رنگ پریدن و یه ذره رنگش تیره تر میشه و هی تیره تر. میبینم که انگار مثلا دیدین میگن طرف آب زیر پوستش اومده، حالش خوب شده، گرما بهش خورده، نمیدونم بهش ساخته، یه همچین چیزی حس میکنم. میبینم که اگه با این آدم باشین تغییر میده اون قلب شکسته درونتونو. از این قلب شکسته، از این قلبی که یه عالم خنجر خورده، میرسیم به این چشم دل و تبدیل میشیم به این ملکه. میبینین توی مسیر ملکه شدین، قصه خورده، بعد مثلا سوار اسبش شده، لباس مثلا گارددار پوشیده، بعد چشم دلش رو کم کم باز کرده، این چشم دل هنوزم اینجاست و ملکه شده و اینجا دیگه اوریان شده. و درسته که الان این ریدینگ راجع به این بود که این شخص شما رو الان چجوری میبینه، ولی انگار که من دارم چیزی که قراره اتفاق بیفته رو، آینده رو بهتون میگم و میبینم که این شخص شما رو اینجوری میبینه که میتونین اینجوری بشین و الان شرایطتون من نمیدونم چیه، هر چیزی که هست خودتون قطعا میدونی وقتی من دارم الان بهتون میگم توی کدوم استیج هستین و قطعا میفهمین که دارم در مورد چی صحبت میکنم. این آدم شما رو واقعا بالا میبینه و خودش هم آدم خیلی درست حسابیه به نظر من که دوست داره که مثلا باعث پیشرفت شما بشه و دوست داره شما رو ملکه خودش بکنه. خیلی از افراد میدونین بچه بودم فیلم چیزو میدیدم، عروس خوش قدم فکر کنم، یه همچین چیزی بود اسمش. بعد یه تیکش یه مرده بود میگفتش که آره یه زن، خیلی زن ستیزانه بود، میگفتش که یه زن هیچ وقت به فکر پادشاه کردن تو نیست مگر اینکه اول به فکر ملکه کردن خودش باشه و این تو بچگی تو ذهن من مونده و اینجوری بودم که اوکی اگه از همچین فکری راجع به ما زنا میکنین باشه ما زنا اینطوریم، اوکی اصلا ما چی میگن so be it اینجوری بودم که اوکی ما زنا اینطوریم و چیزی خیلی هم کوینیم و اگه لازم باشه کسی رو هم پادشاه میکنیم. میدونی منظورم چیه؟ خلاصه که دارم برعکسش حالا میبینم برای این شخص که این شخص اصلا از اون آدمایی نیست که دنبال این باشه که خودش رو اول پادشاه کنه بعد شما رو ملکه کنه و اینا. دوست داره خودش یه پادشاهه، یه آدم کامله که دوست داره شما رو ملکه خودش بکنه و نمیدونم شاید شما سنتون از این شخص پایین تره، مثلا با پیج اف پنتکلز که اینجا افتاده این شخص شاید از شما بزرگتره یا اگه بزرگتر نیست مثلا خیلی چیز تره، چی میگن ذهنش بازتر و خدا چی میگن ایمیچور نیست، در واقع کلمه انگلیسیش هم یادم نمیاد حتی، آگاه تره دیگه. و اینکه این شخص دلش میخواد از شما خواستگاری کنه حتی و یه ذره میترسه که قبول نکنین. برای بعضیاتون مثلا باهاش رابطه جنسی داشتین، نمیدونم چرا آروم صحبت کردم، شاید مثلا یه چیزی که تابوه نمیخواین کسی بدونه، فقط مثلا در این حد باش بودین و هنوز باش تو رابطه جدی نبودین ولی این شخص اصلا مرده برای شما، اصلا اینجوری بوده که واو این چی بود دیگه، این الهه این گادس از کجا آمد.
ولی خب هنوز بچه‌ای به نظر من. الان یه دفعه میگین چی بود به من گفتی؟ من بچه نیستم. برای بعضیاتون میبینم که سنتون حالا شاید کم نباشه ولی یه چجوری بگم، یه اینسنسی دارین، یه بیگناهی و یه هنوز یه سری چیزا رو تجربه نکردین خاصی دارین و احساس میکنم سنتون کمه. نمیدونم چرا احساس میکنم دارم به خواهر کوچیکم مثلا میگم که دختر مثلا مواظب باش و اینا. این آدم دنبال سوء استفاده و اینا اصلا نیستش و میتونی بهش اعتماد کنی. نمیدونم انگار که اصلا شما خیلی گارد دارین نسبت به این آدم و من این میخوام شما رو متقاعد کنم که حالا البته هر جوری که خودتون میخواین ولی مثلا بگم که آقا مثلا به شانس بدین و این آدم یه شانس از شما میخواد که مثلا فقط نمیخواد با شما رابطه جنسی داشته باشه و فقط نمیخواد مثلا باهاتون توی رابطه معمولی باشه. این آدم شما رو کسی میبینه که اگه سنش بیشتر بشه و تجربه‌های بیشتری به دست بیاره میتونه همسرش باشه، میتونه ملکش باشه. خب بذاریم ببینم که اسپیریت چه چیزی رو میخواد بهتون بگه. خیلی میکس سیگنالز داشتم توی این پایل، یعنی اصلا اینجوری بودم که دارم چی میگم، نکنه دارم چرت و پرت میگم، ولی خب هرچی اومد و من گفتم و حتی مثلا اگه چیزی هم بوده که شاید خوشایند نبوده براتون من اینو گفتم و نگه نداشتم، چون من هر چیزی که میبینم و وظیفمه که بگم و نمیدونم چرا مثلا شاید خیلی اخشار مختلف داشتن تو سنین مختلف داشتن این پایلو میدیدن یا اینکه یه داستانیه که خیلی پیچیده است و من نمیتونم متوجه بشمش دقیق، ولی حدودا دستم اومد که داستان چیه. خب Nature Spirits توی فایل اول گفتم که کارتون چیه؟ کتاب اکتار A Court of Thorns and Roses درباره خار و روز و کتاب اولش رو خوندم، الان کتاب دوشم. خیلی شبیه پریایتون کتابه، نمیدونم یا خوندینش یا اگه نخوندین حتما بخونینش، یه ربطی بهتون داره. خب برای بعضیاتون دقیقا گفتم این رابطه تازه است و اصلا شما خیلی زمان زیادی نگذشته که ایشونو میشناسین این شخصو و تازه است، یه شروع تازه است و داره میگه enjoy new beginnings، یعنی الان داره یه تغییراتی اتفاق میفته و تو الان انقدر سفت و سخت چیز نشو که حالا چی میخواد بشه، قرار چی بشه. go with the flow، دقیقا همینجوری که اینجا نوشته بود. رها کن و از این شروع تازه‌ای که داشتی لذت ببر و خیلی اسپریت گایداتون میخوام باهاتون ارتباط بگیرن از طریق مخصوصا طبیعت و حیوانات و شما انگار به حرفشون گوش نمیدین، به نشونه ها توجه نمیکنین و این گفته که be an open channel. اگه چیزی حس میکنین اینتویشنتون بهتون میگه ترستون نه، ببینید دقت کنین ترساتون با اون شهودتون فرق داره. مثلا اگه یه چیزی رو مثلا حس میکنین که هیچ چیزی بهش نمیتونم توضیح بدم، چجوری توضیح بدم؟ اولا که میبینم خیلی از قبیله elves و fairies و اینا هستین، توی ancestral لاینتون دارین همچین موجوداتی و خودتون هم فکر میکنم فیری بودین، یعنی اجدادتون به فیری برمیگرده. بعد این که داشتم اینو میگفتم ببینید ترس اینطوریه که شما میگین نکنه اینطوری بشه، هی مثلا overthink میکنی نکنه اونطوری بشه، وای هی مثلا هی بدتر و بدتر فکرهای بدتر و منفی‌تر میاد رو هم جمع میشه، اصلا دیگه خیلی حالتون بد میشه. ولی میگن که اینتویشن ساکت و آروم حرفاشو میزنه، ترس بلنده داد میزنه. شما باید تشخیص بدین که این ترستونه یا نه، این شهودتونه. شهود آروم بهت میگه که ببین احساس میکنم با اینکه هیچ مدرکی راجع به این نداریم قراره یه اتفاق خوبی بیفته. احساس میکنم با اینکه هیچ مدرکی نداریم حسم میگه که امروز مثلا ممکنه اتفاق بدی بیفته. یه مثال زدم. خیلی به فری‌ها وصلین، کتابا و کارتونا و فیلمایی که راجع به فری هست رو ببینین و بخونین، بهشون بیشتر وصل بشین و اعتقادتون رو بیشتر کنین نسبت بهشون و خیلی بهتون کمک میکنه. اصلا میگم یه اینسنس، یه لوس بودن، گوگولی بودن خاصی توتونه که این فریاست و امیدوارم که از این ریدینگ لذت برده باشین و دوستش داشته باشین. عزیزای دلم، بیبی ویچ های من، شما دیگه بیبی ویچین، بیبی قشنگ دارم میگم بهتون، یه سریاتون بیبین و اینکه از من حمایت کنین. اگه دوست داشتین کامنت بذارین بگین رزونیت میکرده براتون یا نه، یا هر چیزی که دوست داشتین بهم بگین. کلی براتون به خاطر بودنتون سپاسگزارم، دوستتون دارم و اینکه توی ریدینگ بعدی که انگلیسیه نه تو بعدیش میبینمتون. خدافظ.